همراه بشیم با همکارم مریم مقدم از مقابل این کاخ. مریم، فضای مقابل کاخ باکینگهام چطوره؟ برنامه بعدی در برگزاری مراسم سوگواری ملکه در لندن چه خواهد بود؟ الاز پیکر ملکه بریتانیا بعد از 2 روز که در اسکاتلند بود و بعد از وداع مردم اسکاتلند با ملکه دقایقی پیش به لندن رسید و در راه رسیدن به کاخ باکینگهام، اقامتگاه رسمی ملکه در لندن، جایی که این امارت برای آخرین بار میزبان ملکه است. پشت سر من علارغم اینکه هوا تاریک شده، بارانیه و کمی سرده، هزاران نفر چتر به دست و بارونی به تن ایستادن در آرامش و سکوت در انتظار رسیدن تابوت ملکه بریتانیا که همراه دخترش در یک هواپیمای نظامی C-17 دقایقی پیش به لندن رسید. قراره که تابوت ملکه تا فردا بعد از ظهر حدوداً ساعت 14:30 به وقت لندن در این امارت در کاخ باکینگهام باشه، در جمع خانواده و نزدیکانش. پادشاه چارلز ساعتی پیش در بین تشویق و همهمه و شادی مردم به اینجا اومد در استقبال از پیکر مادرش. قراره که این پیکر اینجا همونطور که گفتم بمونه، اعضای خانواده سلطنتی بتونن دقایقی رو و ساعاتی رو خصوصی در کنار ملکه باشن. به یک اتاقی برده میشه ابتدا که به اسم اتاق بوروم که ملکه زمانی که زنده بود از اعضای و افراد خارجی، سران کشورهای خارجی که می اومدن اینجا در این اتاق برای استقبال پذیرایی میکرد. بعد از اون از این اتاق برده میشه به اتاق دیگری که افراد کارکنان این کاخ بتونن آخرین وداع رو با ملکه داشته باشن. همونطور که گفتم فردا بعد از ظهر پیکر از کاخ باکینگهام به سمت تالار وستمینستر میره تا 4 روز در معرض بازدید عموم قرار بگیره و هر کسی که میخواد بره و با ملکه وداع بکنه و پیکر او رو ببینه فرصت داشته باشه برای آخرین بار این کار رو پیش از تشییع جنازه در روز 19 سپتامبر انجام بده. مرسی مریم. مقدم همکارم بود از مقابل کاخ باکینگهام در لندن.